با بدن و ظاهر خودتون در صلح هستین؟ شما الان چند سالتونه؟ 20 سال؟ 30 سال؟ 40 سال یا بیشتر؟ آیا تا الان که به این سن رسیدین وقتی که هر روز توی آینه نگاه کردین از صورتتون، موهاتون، بدنتون، در کل از ظاهر خودتون راضی بودین؟ احساس رضایتمندی داشتین؟ به نظرتون چه کاریه که اگر انجامش بدین اون وقتی که احساس میکنید که واقعا زیبا هستید؟ احساس میکنید که آره دیگه الان من اوکی شدم و بعد با اعتماد به نفس میتونید توی جامعه ظاهر بشین. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگیه. اینجا قراره کنار هم تلاش کنیم تا داستان زندگیمون رو عوض کنیم. اگه فکر میکنید شما هم به یه خونه تکونی اساسی در زندگی نیاز دارین، ازتون دعوت میکنم کانال رو سابسکرایب کنید و از همراهای همیشگی ما باشید. توی این ویدیو میخوام راجع به این قضیه صحبت کنم که ملاک ما از زیبایی خودمون چیه؟ و اگه چه کاری بکنیمی که دیگه بعدش احساس میکنیم که واقعا زیبا هستیم؟ یا حتی مهمتر از اون، اگر ما احساس میکنیم که زیبا نیستیم، آیا واقعا ما نازیبا هستیم؟ یا به خاطر ملاک‌ها و معیارهایی که در اطرافمون در جامعه وجود داره که همچین احساسی داریم؟ قبل از اینکه بخوام من این سوالات رو پاسخ بدم، یه نکته خیلی ظریفی رو باید همین اول ویدیو عنوان کنم و اون این هستش که مخاطب این ویدیو قرار نیست که صرفا خانم ها باشن، بلکه مخاطب هر دوتا گروه آقایون و خانم ها رو به نسبت 50-50 در بر میگیره. چون الان دیگه مثل تقریبا 70-80 سال پیش نیستش که فقط جامعه از خانم ها توقع زیبایی داشته باشه یا فقط خانوم ها باشن که خودشون از خودشون توقع زیباتر شدن داشته باشن و برن سراغ کارهایی برای زیبا دیده شدن. الان اگر تو جامعه ما مثلا به یک آقای جوان زیر 30 سال یا 35 سال بگید که به نظر میاد که موهات داره کم پشت میشه، خیلی سریع ممکنه به فکر کاشت مو بیفته، یا ممکنه به فکر این بیفته که مثلا بره زاویه فکش رو اصلاح بکنه یا بره باشگاه تا بدنش ورزیده تر بشه و جذاب تر به نظر برسه. یعنی که الان در زمانه قرار داریم که ملاک و معیار زیبایی فقط مختص خانم ها نیست و به همون اندازه که خانم ها برای زیبا بودن، برای زیباتر دیده شدن تلاش میکنن، آقایون هم به همون نسبت تو جامعه این قضیه براشون پررنگ شده و اهمیت داره. پس مخاطب ما در این ویدیو هم خانم ها و هم آقایون هستن. نکته دومش هم این هستش که توی این ویدیو قرار نیستش که من اصلا شعار بدم که بگم نه اصلا نرید سراغ عملهای زیبایی یا بگم که من مخالف 100% عملهای زیبایی هستم، حتی اگر که شما واقعاً در شرایطی هستین که همچین عملی رو نیاز دارید. من قرار اینجا یک بررسی جامع تری بکنم که ببینیم آیا مثلا من نوعی، شخص من واقعا به یک عمل زیبایی نیاز دارم و اگر من به اون عمل زیبایی نیاز دارم تا چه حد جلو برمه که درسته. پس اگر شما قصد دارید که یک عمل زیبایی انجام بدین یا حتی انجامش دادین، من اکیداً بهتون توصیه میکنم که یک بار این ویدیو رو حتما ببینید تا تکلیفتون با خودتون لااقل یک بار برای همیشه مشخص بشه. خب بریم سراغ سوالات کلی. سوال اول، آیا اصلا درمانهای زیبایی برای ما لازم هستن؟ من میخوام به این سوال از 3 بعد مختلف پاسخ بدم. یعنی 3 جنبه مختلف رو در نظر بگیرم و با در نظر گرفتن اونها جواب این سوال رو بدم. جنبه اول،
از نظر موفقیت و موقعیت اجتماعی. جنبه دوم با در نظر گرفتن شرایط سنیه و جنبه سوم از نظر احساس راحتی کردن با بدنمون. یعنی از دیدگاه شخصی هر کسی که چقدر میتونه با بدن خودش احساس راحتی بکنه. مورد اول، موفقیت و موقعیت اجتماعی یعنی چی؟ موفقیت شامل تمام معیارهایی میشه که جامعه بدون اینکه نظر ما رو بخواد یا اصلا نظر ما براش مهم باشه اونها رو در مورد ما اندازه‌گیری میکنه. مثل مقدار داراییمون، مثل مدرک تحصیلیمون، مثل رتبه کنکورمون و مثل زیباییمون. یعنی که جامعه به خودش اجازه میده بدون اینکه نظر ما رو بپرسه به میزان داراییمون یا رتبه‌ای که تو کنکور به دست آوردیم یا شغلی که تو جامعه داریم یا حتی زیبایی ما از 0 تا 10 به ما نمره بده. و هرچی که تو این چیزها از نظر جامعه ما به رتبه بهتری برسیم ما آدم موفق تری محسوب میشیم. حالا سوال، آیا زیبایی که یکی از ملاک‌های جامعه برای موفقیت تعریف میشه و در نظر گرفته میشه واقعا در موفقیت ما در زندگی تاثیرگذاره؟ جواب بله است. شاید بشه گفت متاسفانه بله است. یک سری چیزها هستن که شاید خیلی از ماها اونها رو بدونیم ولی هیچ وقت حاضر نباشیم که به زبون بیاریم و همیشه در لفافه بیان میشن. و به نظر من این یکی از همون چیزهاست که من اینجا میخوام یک بار به صورت شفاف راجبش صحبت کنم. زیبایی واقعا یکی از ملاک‌های موفق شدن ما در جامعه است. با یک مثال ساده شروع میکنم. شما 2 نفر رو در نظر بگیرید که برای اولین بار وارد یه جایی میشن برای انجام یک کاری به عنوان ارباب رجوع. یک نفر زیباتره، چشمگیرتره، قد بلندتره و از نظر زیبایی بر دیگری مزیت رقابتی داره. ممکنه براش پیش بیاد که خیلی ها بخوان با اینکه دفعه اول دیدنش سریع بهش کمک کنن و کارش رو راه بندازن. چون آدم ها با چشمهاشون فکر میکنن و کار اون سریع پیش میره و به سرانجام میرسه. نفر دیگه که کمتر زیبا بوده شاید کارش عقب نیفته، شاید به آخر کار موکول نشه، اما باید در صف منتظر بمونه تا سر وقت خودش بره جلو و کارش رو انجام بدن. و این واقعیت جامعه‌مونه، چیزی که شاید حاضر نباشیم به زبون بیاریم یا بگیم که واقعا هست، ولی واقعا هست. و این یعنی که زیبا بودن واقعا یکی از ملاک‌های موفق شدن در جامعه است. و این میشه همون بزرگترین دلیلی که ما تحت فشار جامعه برای زیبایی قرار میگیریم. باعث میشه اعتماد به نفسمون رو از دست بدیم، باعث میشه که خودمون رو نازیبا بدونیم و بیفتیم دنبال 1000 جور کار و عمل برای زیباتر دیده شدن تو جامعه. برای که ما هم حرفی برای گفتن داشته باشیم، وقتی در جایی وارد میشیم مورد توجه قرار بگیریم. و این واقعیت 100% جامعه ماست. حالا این وسط ما هستیم که تصمیم میگیریم به خاطر موفق شدن بیشتر در جامعه بریم سراغ 1000 جور عملهای مختلف، 1000 تا کار متفاوت. اما آیا واقعا راهی هست که غیر از این که بخوایم ظاهرمون رو تغییر بدیم باز هم شانس موفق شدن رو در جامعه داشته باشیم؟ باز هم بتونیم یک موقعیت اجتماعی خوب رو داشته باشیم؟ این بار هم جواب بله است. اما این بار خوشبختانه جواب بله است. یعنی ما میتونیم کارهای دیگه ای رو انجام بدیم غیر از این که بخوایم فقط بریم سراغ تغییر ظاهرمون تا شانس موفقیت بیشتری تو جامعه داشته باشیم و بتونیم موقعیت اجتماعی بهتری رو به دست بیاریم.
و نخواد که فقط سرمایه گذاریمون روی زیبایی ظاهریمون باشه که اگر نداشته باشیم یا به نحوی از بین بره خودمون رو از دست رفته ببینیم. یکی از کارهای مهمی که میتونیم انجام بدیم تنوع بخشی هویتیه. تنوع بخشی هویتی یعنی چی؟ یعنی ما بریم سراغ به دست آوردن یک سری چیزهای دیگه که اونها هم به اندازه زیبایی مهم باشن و اگر ما آدم زیبایی نیستیم بتونن به ما برای موفق شدن تو جامعه کمک کنن. مثلا بریم روی فن بیانمون کار کنیم، روی سخنوریمون کار کنیم، روی خوشرو بودنمون، گشاده رو بودنمون با مردم کار کنیم و اتفاقا خیلی تاثیرگذاره، خیلی جواب میده. یعنی اگر شما آدمی باشید که سخنور خوبی باشید، فن بیان خوبی در صحبت کردن و ارتباط برقرار کردن با آدم‌ها داشته باشید، اگر شما آدم گشاده روی باشید، همیشه حتی بی دلیل یک لبخند محبت آمیز در نگاه کردن به دیگران روی لبتون باشه، قطعاً به اندازه زیبا بودنتون راهگشاست. آخه خیلی وقتها ما در جامعه افرادی رو میبینیم که در نگاه اول ممکنه خیلی عبوس به نظر بیان یا حتی به نظرمون آدم خیلی متکبر و خودشیفته‌ای به نظر بیان، اما وقتی که باهاشون وارد تعامل میشیم، حتی وقتی که همون سلام اول رو میکنیم، میبینیم که وای این آدم چقدر خوبه، چقدر دلنشینه، چقدر دلم میخواد یه کاری واسش بکنم از بس که خوبه. و تو این مسیر تنوع بخشی هویتی حتی میتونید برین دنبال موفق شدن در به دست آوردن مثلا یک کار خوب، یک موقعیت، یک تحصیلات، چیزهایی که اونا هم از نظر جامعه قابل قبولن و برای شما یک ملاک و معیار خوب بودن، ارزشمند بودن در جامعه محسوب میشن. تا همون جور که گفتم تنها سرمایه گذاریتون برای گفتن حرفی تو جامعه روی زیباییتون نباشه که اگر از دستش دادین دیگه بگید که آره همون جور که گفتم من دیگه از دست رفته هستم. اتفاقا یه نکته‌ای هم بهتون بگم که حالا شاید مرتبط باشه یا شاید مرتبط نباشه با این موضوع، پیرو همین حرفی که زدم بهتون. اکثر آقایون به خانم هایی که خوش سر و زبون تر هستن بیشتر از خانم هایی که فقط زیبا هستن علاقه نشون میدن، یا بهتره بگم خانم هایی که خیلی خوش سر و زبون تر هستن، خیلی سخنورتر هستن، خیلی جذابترن تا خانم هایی که فقط زیبا هستن. و حالا این قضیه در جامعه بین همه اقشار بست پیدا میکنه. یعنی اگر شما خوشرو و گشاده رو باشید، در روابط بین دوتا آقا، دوتا خانم فرقی نمیکنه، دوتا دوست یا دوتا قریبه، همون جور که گفتم خیلی تاثیرگذاره. پس میتونید یکی از کارهایی که فقط نخواید تمرکز کنید روی تغییر دادن ظاهرتون، اینی که تنوع بخشی هویتی برای خودتون ایجاد کنید. و این یک بخش قضیه بود. حالا بریم سراغ بررسی جنبه دوم، یعنی نقش سن و سال. سن و سال هم در زیبا بودن یا نازیبا بودن ما، تصور ما از خودمون و برداشت جامعه از ما خیلی اثرگذاره. این یعنی چی؟ یعنی وقتی که ما جوان هستیم، تمرکز و توجه جامعه به ما خیلی بیشتره. زیبا بودن ما خیلی براش مهمتره. و خودمون هم خیلی برامون مهمه که از طرف جامعه مورد توجه قرار بگیریم. اما کم کم که سن و سال میره بالا، این بعد اجتماعی کم رنگتر میشه. یعنی هم توجه جامعه به ما کمتر میشه،
هم برای خودمونه که دیگه خیلی توجه و تمرکز جامعه روی زیبایی ما اهمیتی نداره و برعکس اینجاست که توجه خودمون به خودمون خیلی بیشتر جلب میشه. یعنی جنبه تعامل خود ما با خودمونه که بیشتر میشه. خودمونیم که وقتی میریم جلوی آینه هر از گاهی توجهمون به خودمون بیشتر از قبل جلب میشه. من یه خورده احساس میکنم صورتم دیگه داره چروک میشه. من چرا دارم موی سفید در میارم؟ چرا ظاهرم داره از اون حالت زیبایی و شادابی جوانی دیگه داره در میاد؟ و بخش تعامل خودمون با خودمونه که بیشتر میشه. و اتفاقا همین بعد هم هست که خیلی مهمتره و از بین نمیره. همون جنبه سوم، یعنی در صلح بودن خودمون با خودمون، بدنمون و ظاهرمون، که هرچی تازه سنمون میره بالاتر این قضیه تعامل با خودمون بیشتر هم میشه. و حالا بریم سراغ قضیه بدتر از این جریان. یعنی شما به هر دلیلی تصمیم گرفتین که بالاخره برید و یه عمل زیبایی انجام بدید. اینجا باید چند تا نکته خیلی مهم رو در نظر بگیرید. نکته اول، برید و خوب راجع به اون کاری که میخواید انجام بدید، راجع به اون عملی که میخواید انجام بدین، تغییری که در ظاهر خودتون بدین، حسابی تحقیق کنید، حسابی پرسجو کنید. به خاطر اینکه هر عملی که قرار انجام بشه 1000 تا جنبه مختلف داره، یعنی 1000 تا بعد داره. یه نفر میخواد بینیشو عمل کنه ولی این عمل بینی 1000 تا نوع متفاوت داره که قراره چه کاری واقعا انجام بشه تا به ظاهر ما بیاد. پس اول خوب بررسی کنید و بیگدار با آب نزنید. دومین نکته‌ای که باید در نظر بگیرید اینه که ببینید آیا کاری که میخواید انجام بدین آیا واقعا ضمانتی برای حفظ سلامتیتون داره؟ یعنی ضمانتی هست که سلامتی شما 100% تضمین باشه و خدشه‌ای بهش وارد نشه؟ چون این خیلی مهمه و اگر سلامتی شما تضمینی نداشته باشه و مشکلی پیش بیاد، شما باید 100 برابر اون هزینه و وقتتون رو و انرژیتون رو تو زندگی بذارید که تازه شاید به نصف چیزی که الان هستین برسین و دیگه هرگز نمیتونین با خودتون در صلح قرار بگیرین. همیشه ناراحت و دلخورید. خودتون رو دیگه هرگز زیبا نمیبینید. نکته بعدترش اینه، آیا کاری که قرار انجام بدید واقعا مختص شماست؟ یعنی شما واقعا لازم دارید که این کار رو انجام بدین؟ یا نه فقط به خاطر چشم و همچشمی یا مثلا نظر بقیه است که میخواین این کار رو انجام بدین؟ آخه این دوتا خیلی با هم فرق دارن. اگر اون کار واقعا برای شما لازمه، برای زیباتر شدنتون، برای اینکه شما به صلح با خودتون برسین، خب این خیلی خوبه، اوکی. اما اگر قضیه فقط چشم و همچشمی باشه یا فقط در نظر گرفتن نظر بقیه باشه و فشارهای اجتماعی باشه، دو تا اتفاق خیلی ترسناک بعدش براتون میفته. اتفاق اولش اینه که ممکنه بعد از اون کاری که انجام دادید، چون اول فکر نمی کردید در واقعیت خودتون، پیش خودتون صادقانش که این کار رو لازم دارید، اینی که وقتی انجامش بدید در جنبه اول رضایت بخش برای شما جلوه نمیکنه و شما احساس میکنید که از اون خود قبلیتون راضی تر بودین و این خیلی براتون عذاب آور میشه. یعنی یه جورایی تو رو در وایسی با بقیه رفتید این کار رو انجام دادید، اما از اولم میدونستین، الانم دیگه بیشتر فهمیدین که من اصلا با خود اولم راحت تر بودم، اینی که هستم و دیگه دوست ندارم. قسمت دوم بعدش اینه که تازه خیلی ترسناکتره، اینه که شما اگر این کار رو به خاطر
چشم و همچشمی و نظر بقیه و فشارهای جامعه و اطرافیان انجام داده باشین، میشین مثل دقیقاً یه برگی که توی رودی افتاده که اصلا جلوی اون دیگه هیچ سدی برای متوقف شدن نیست و همینطور روونه. یعنی نفر بعدی که یه عمل دیگه بکنه، شما باز میخواید برید اون کار رو انجام بدید. نفر بعدی که یه نظر دیگه بده، بگه من دیگه فلان کارم میخوام انجام بدم یا داده باشه، شما باز میرید دنبال اون کار و انقدر میرید و میرید تا فقط برسید به لبه یک آبشار که بعد پرت بشید پایین. میرسید تو تله کمالگرایی گیر کردن. برید ویدیوی کمالگرایی رو داخل کانال ببینید. خیلی نکات جالبی داره. خیلی میتونه بهتون کمک کنه اگر در این سمت و سو دارید میرید. اگر شدید اون برگه که داخل آب روونید، به دنبال بقیه دارید حرکت میکنید برای رسیدن به کمالی که هیچ وقت بهش نمیرسید. ممکنه اصلا به یه جاهایی برسید که خیلی فراتر از چیزی که فکر کردید و پیش برید و در نهایت برای بقیه حتی دیگه چهره شما عجیب بشه. آخه ما در جامعهمون متاسفانه کم نداریم. همین الان تو کشور خودمون ما یه سری افراد رو میبینیم که دیگه اینقدر عملهای زیبایی کردن که دیگه از آراستگی و پیراستگی گذشتن، دچار دگردیسی شدن. همین آدم اگر عکس 10 سال پیش خودش رو ببینه اصلا خودش رو نمیشناسه، چه برسه که دیگه به من و شما. و متاسفانه در خیلی موارد اصلا دیگه چهره این آدم ها همونجور که گفتم به نظر عام جامعه عجیب میاد، در حالی که خودشون ممکنه فقط فکر کنن زیبا هستن. نمیگم به نظر عام زشت میاد، میگم ممکنه حتی عجیب بیاد و این انتهایی واقعا نداره. به سمت کمالگرایی حرکت کردن، به سمت چشم و همچشمی رفتن اصلا انتهایی براش وجود نداره. و نکته آخر، اگر که فکر میکنید که قرار کاری انجام بدید به خاطر دل بقیه، به خاطر اینکه بقیه از شما احساس رضایت داشته باشن، به خاطر اینکه شما رو دوست داشته باشن، در کنارتون بمونن، حالا در هر وضعیتی که هستید، همسرتونه، پارتنرتونه، شرکتی هست که باش قرارداد کاری دارید و هر چیزی، اگه قراره که به خاطر به دست آوردن رضایت بقیه برید و 1000 تا کار بکنید تا نظر اون آدما رو به خودتون جلب بکنید، تا اون آدما شما رو بخوان و در کنارتون بمونن، خالصانه بهتون بگم اصلا بخواید که هیچ وقت نمونن. چون آدمی که یا کسی که به هر دلیلی شما رو فقط به خاطر زیبایی ظاهریتون بخواد و شما رو از روی ظاهرتون قضاوت کنه، قطعاً اگر همین یک لحظه بعد یک فرد زیباتر در کنارش قرار بگیره شما رو رها خواهد کرد. پس تا خودتون 100% چیزی رو در خودتون نیازش رو احساس نمی کنید و نمیدونید که واقعا این کار برای شما لازمه یا نه، به خاطر بقیه این کار رو نکنید. بقیه‌ای که هر آن امکان داره که شما رو به خاطر یک فرد زیباتر کنار بگذارن. یک پیشنهادم در آخر ویدیو خواهرانه من بهتون میدم. اگر شما جوان هستین و الان در سن جوانی به سر میبرین و تصمیم دارید برای هر نوع تغییری در ظاهرتون به این پیشنهاد من خالصانه و خواهرانه گوش کنید. شما تصمیم گرفتید یک کاری رو انجام بدید، یک عملی رو انجام بدید. بیایید و اولین بار که میخواید این کار رو انجام بدید یک کار قابل برگشت انجام بدین. یعنی مثلا میخواید که برید و لبهاتون رو حجیم کنید. نرید از همون اول سراغ مثلا یه پروتز غیر قابل برگشت دائمی. برید اول سراغ یه سری مراحل و روش هایی که قابل برگشتن بعد چند وقت. مثلا تزریق ژل
یا نمیدونم روش‌های حجیم کننده. و حالا این فقط یک مثاله. هر نوع کاری که شما میخواید انجام بدید، اول برید سراغ یک نوع قابل بازگشتش تا ببینید بعد از یه مدتی که میگذره، بعد از چند وقت، چند ماه، آیا واقعاً چیزی که برای شما به وجود اومده همون چیزی بوده که در ذهنتون بهش فکر میکردید؟ همون چهره‌ای بوده که در نظرتون تجسم میکردید از خودتون؟ از اون چیزی که به وجود اومده، از اون ظاهری که ساختین برای خودتون راضی هستین؟ و یک مدت به خودتون فرصت بدین. چون تصمیمی که آدم‌ها در لحظه اول میگیرن بر پایه احساسات، با تصمیمی که بعد از یه مدت و در آرامش بیشتری میگیرن خیلی فرق داره. پس به خودتون یه فرصت کوتاه بدید. ببینید آیا اون کاری که واقعا انجام دادید خوبه، رضایت بخشه، باعث خوشحالیتونه تو زندگی، باعث در صلح بودن شما هست با ظاهر و بدنتون؟ اگر بود، بعد برید سراغ دائمی انجام دادنش. من امیدوارم که توی این ویدیو تونسته باشم که به دیدگاه شما از عملهای زیبایی یا هر نوع تغییری که میخواید برای خودتون انجام بدین یک سمت و سوی تازه بخشیده باشم. یعنی نمیگم دیدگاهتون رو عوض کرده باشم. حتی اگر تونسته باشم به دیدی که به این قضیه داشتید یک سمت و سوی تازه‌ای هم داده باشم، این برای من یک موفقیت محسوب میشه.